سلام دوستای گلم، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. با قسمت سوم بازسازی لامبورگینی هوراکان اومدم. امیدوارم از قسمت‌های قبلی خوشتون اومده باشه. همونجور که تو قسمت‌های قبلی دیدید، تیمی و دوستش قسمت بود و دماغه لامبورگینی رو به طور کامل باز کردن و قطعات رو از هم دیگه جدا کردن و تونستن ایرادات قسمت جلویی ماشین رو پیدا کنن و یه لیستی از قطعات و هزینه‌های اونا برای شرکت EMO، شرکت سازنده اصلی، تهیه کنند. تو این قسمت اونا قسمت 1/4 عقب یا قسمتی که محفظه موتور قرار داره رو میخوان باز کنن و ایرادات اونجا رو هم پیدا کنن و بتونن به طور کلی هزینه‌های بازسازی این لامبورگینی رو در بیارن. بریم با هم دیگه قسمت سوم رو ببینیم. اینجا داره اشاره میکنه که اولین قدم برای جدا کردن قسمت پشتی ماشین باید پنل‌های داخلی رو جدا کنیم که نیاز به همون آچار بوکس ها سایزای که توی قسمت جلویی استفاده کردن داره. اینجا اول ابتدا از لاستیک ماشین شروع کرد. لاستیک قشنگ ریشیش شده بچه، سیماش زده بیرون. اینجا به سایز لاستیک اشاره میکنن، میگن که سایز لاستیک لامبورگینی عقبش BC305 در حالی که دوج که بهش اشاره کردن 335 و خیلی براشون جالبه که سایز لاستیک های لامبورگینی از دوج کمتره. حالا داره اشاره میکنه که ابتدا باید شلگیرها و فلاپ‌های داخلی ماشین رو باز بکنیم و سعی کنیم اونا رو تعویض بکنیم. براشون میبینید این پشت بچه یه رادیاتور هم این پشت ماشینه که به نظر میرسه آسیب هم دیده در اثر ضرباتی که بهش وارد شده. داره اشاره میکنه به کالیپر ماشین که خیلی جالبه، 4 پیستونه است و مشخصه یه ترمز سرامیکی قرص و محکم. میبینید همینجور میبینید حالا داره شلگیرهای داخلی رو باز میکنه. ابتدا خیلی جالبه، میگه که این شلگیر و قسمت پلاستیکی جزو قسمت های گرون قیمته که برای ما گرون قیمته و خیلی خوبه که سالمه و خیلی خوشحالن از قضیه. توی قسمت پوش شلگیر رو ببینید. اینجا که میبینید اشاره میکنه ECU. اینجا خیلی جالبه، سنسورهای حالتهای مختلف اگزوز مثلا حالتهای کورسا، اسپورت. توی ایتالیایی میتونیم اسپورت و اسپورت پلاس و اینا داریم، کورسا و مدل های دیگه داریم به زبون ایتالیایی. میگه فکر کنم این رادیاتور برای قسمت خنک کننده توربو باشه و یه دونم اون سمت ماشین داشته باشین. فکر حدس میزنن که قیمتش اونقدر بالا نباشه چون رادیاتور کوچیکیه و نیازه که عوضش بکنن. حالا ابتدا باید از این قسمت داره بررسی میکنه جاهایی که پیچ ها هست و نیاز داره که برای جدا کردن گلگیر از سپر اونا رو باز بکنه.
جای پیچاش هم خیلی باحال، سپرش می‌بینی زنبوریای عقب چه چراغایی داره. گربه خیلی بامزه است، اومده داره نظارت میکنه به کارشون. جالبه میگه که اونقدر سخت نبود باز کردن قسمت های عقب ماشین، خیلی راحت تونستم با یه آچار بوکس قدم به قدم راحت پیچا رو باز بکنم. قسمت های مختلف تقریبا شل شده و میتونیم جداش بکنیم. برای باز کردن سپر نیاز اول این پیچا رو باز بکنه، بعد بامپر سپر رو بیاره پایین. دارن که خیلی ایتالیایی صحبت میکنن و برشون جالبه و میگه که لذت میبریم داریم روی این لامبورگینی کار میکنیم و ماشین جالبیه براش. خیلی با میگه که این تکنسین ما از لامبورگینی، مکانیکای لامبورگینی اومده رو کار ما نظارت بکنه. خب حالا تونست سپر رو جدا بکنه، کم کم داره سپرم در میاره. قسمتاش خیلی بالا بچه ها، فیبر کربونه. حالا باید اون سینی رو در بیاره، باید لاستیک این ورم در بیارن، رینگ و لاستیک این ورم شلگیرای این ورم. میدید چقدر منظم کار میکنن. تقریبا هر چی رو باز میکنن توی یه جای مشخص میذارن، پیچ ها رو توی پاکت میذارن که پاکت زیپدار میذارن که گم نکنن. قطعا هر کدوم از این پیچ ها یا قسمت هایی که گم بشه لامبورگینیه، گرونه، نمیخوان هزینه اضافه. اوف، سپر رو ببین، خیلی جالبه. این سر اگزوزاش هم با رو خود سپر بود و باهاش جدا شد. 4 تا سر اگزوز خفن. ببینی اینا سوکت های مربوط به سنسور تنظیم اگزوزشه. میگه برای جدا کردن چراغا ابتدا باید این پلاستیکا و این براکت های پلاستیکی داخل اول جدا کنم. برای جدا باز کردن اونا باید اول این پمپ در صندوق عقبشونو که صندوق در واقع میشه قسمت موتورشون رو باز کنه. خیلی جالب، همش میگه آسونه، خیلی آسونه. البته خود لامبورگینی لذت داره روش کار کنی. اگزوزو ببین، اگزوزاشون از جنس آلومینی. حالا میگه من داشتم فکر میکردم که اگزوزای افتر مارکت از جنس فایبر کربن، نمیدونم حالا اگزوز از جنس فایبر کربن هم داریم. یعنی یه دارم فکر میکنم اگه بشه قیمتش به صرفه اگزوزاش عوض کنیم و اگزوزای افتر مارکتی بندازیم روش. حالا میگه که بریم که سعی کنی چراغای عقب رو در بیاریم. توالایت به قول خودشون. خورده به مشکل خوردن، دارم میگردم ببینن دقیق کجاها پیچه، پشتم پیچ هستش که نیاز باشه باز کنم. باید خیلی دقت کنم، به حال نباید جایی از این آسیب ببینه. هر کدوم از اینا ممکنه پایه چراغا بشکنه. خدا تا پولش حاجی.
میبینی اون پشت بود جای پیچش. فلاپا رو راحت فلاپ رو موتور رو وا کرد تقریبا. اونجا گفتش که من اول پمپ رو باز کنم، حالا نمیدونم چی شده، اول تصمیم گرفتن این فلاپا رو. خیلی جالبه، میبینی همه از 2 مرحله یه پیچ و قفل داره. یه پیچ اینجا داریم تا برسیم به این پمپ که این پمپ رو باز کنیم. دنبال اینه که ببینه پیچ های چراغای عقب دقیقا کجاست که بتونه اون رو هم در بیاره. پمپ هم تونست باز کنه. من میگم حالا من به میگم پمپ، حالا تا پمپ داره دیگه. براش عجیبه، اول فکر کردم اینا کربن فایبر، ولی میگه نه حالا پلاستیکای چیپی هم هست، همچین پلاستیک لامبورگینی بعیده. بچه ها استرس بار رو ببینید چه استرس بارهایی داره. جالب، بدنش هم میگه جنس آلومینیومه اون قسمتش. قسمت بعدی بعد حالا این باله رو جدا بکنن که بتونن دیگه کامل چراغا رو هم در بیارن. خیلی زیباست، طراحی ایتالیایی قشنگ. ببینید حالا دیگه خیلی راحت میتونن چراغای عقب، نه خیلی چراغای پایه‌های چراغای عقب روی اون قسمت گلگیر و ستونای عقب ماشین بود. چراغای LED خوشگلی. خب میگه حالا باید این قسمت هم ماشین که شامل گلگیر عقب و ستون ماشین میشه رو جدا کن. اونقدر هم پیچیدگی نداره، خیلی راحت تونستم بازش بکنم. خب میگه اینا همه داکتایی که سیمای برق توش رد میشه. خب این مثل که برای فیلتر هواشه، خورتومی فیلتر هوا اینا بود. همش اشاره میکنه ساده است، نمیدونم ولی به نظر من اونقدر هم ساده است. این همه پیچ اینجا میگه که جالبیش اینه که تمام پیچ های این قسمت با هم بی‌سازه و این کار آسون میکنه. حالا نسبتا هم خوش دسته.
CVCش از این بد دستره یه سری جاش. همین داره موما رو قشنگ باز میکنن با چش علاقی با چکش. یه سری جاش جوش و مومه دیگه. اوه در باک. اینا قسمت های هواکش و قسمت های فرار آیرودینامیک هواه. خوشحالی که میگه اینا حالا اینا سالم و نشکسته. ستونا رو هم با پیچ شد. خیلی جالبه، بیشتر از پیچ استفاده کردن و جوش زیاد انگار نداره. فکر کنم تا حالا هیچ کدومتون یه لامبورگینی اینجوری ندیده بودید. دیگه این قسمتاش کلیت این قسمت پنل ماشین که به دردمون نمیخوره، ولی اون قسمت های پلاستیکی یا همون بستاشو میتونیم برای قطعه جدید که استفاده کنیم. میگه اینجا یه خورده آسیب دیده این براکت های آلومینیوم که میتونیم تعمیرش کنیم. ECU شه بچه ها. اینا رو نگاه کنیم، اینا برای گوهای تعادلشه. یه قسمت از آلومینیوم براکت آلومینیومشون شکسته. خب قسمت های پلاستیکی هم مثل که اونجوری داغون بشه. ECU شو ببینید برای آودی. ECU رو کجا بس کن؟ خب یه تانک، یه باک بنزین این ور داره، مثل این که یه باک هم اون ور داره. خیلی جالبه. اینا رو همه رو می‌بینید دارن بهش ضربه میزنن، همه جنس آلومینیوم. اون زیرش هم که شاسی هستیش از جنس فایبر کربونه. خوشحالن، میگن اونجوری که فکر میکردیم آسیب ندیده و خیلی جاهاش سالمه، فقط قسمت های بیرونیشه که آسیب دیده. تقریبا اینا نیاز به یه دونه، شاید هم بتونن حتی اون ستون و گلگیر عقب رو صافش بکنن. تقریبا تا اینجا میشه گفت به یه در نیاز دارن و اون پنل ستون و گلگیر رو. حالا میگه که به تقریبا 4 تا رادیاتور برای جلو و عقب، یه در، یا اون رادیاتوره که حتما باید اول بخریم و استفاده کنیم، چون تو قسمت های قبلی هم بهتون گفتم استارت میزدن ماشین روشن نمیشه. نه اول فکر کردن باتریش که دیدن نه باتریش هم شارژ داره، بعد چک اختار ماشین رو که خوندن دیدن که میزنی که ماشین چی آب نداره. رادیاتورها خب مرخص بوده دیگه، ECU خطا میداده ماشین روشن نمیشه. بچه ها خیلی خیلی خوشحالم تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. لطفاً ویدیوها رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید و برای اینکه من بتونم محتواهای بهتری رو تولید کنم تو قسمت کامنت ها راهنمایی کنید منو. و به نظرتون اگه سطح کارا پایینه اینو بذارید بر حسب بی تجربه‌ای من. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا قسمت بعدی، خداحافظ.